یعنی سفر کردن، یعنی دیدن با دل. یه کد دیگه بگی بذار برای روزای پیری و کورید. این هم سشوارشه اینجوری با تمام فشار میزنه که خوش بکنه. یا همه ببینم اینجوری. الان 9 روزه در امریکن گاد تالنتیم. اورنج کانتی رو دیدیم، وگاس رو بش میشه یهو رو دیدیم. خونه سیدروف میشه تو اورنج کانتیه. ما الان تو اولد نیوی هستیم. این یه برند امریکاییه، 100% امریکاییه. ما تقریبا این چیزمونه دیگه، این پاکتمونه. شنگزو داره خوبه اینجوری. پامامزین در این حد خلوته. ببین این شکلی. این دسته های شیشه شورشون هم ایناست. اینجا بیشتر همین رستوران الان بهش میگم. نه رستوران راه میرن اینجا ها، در آب. سکوتی داره عالی. به عشاق جوان. شیرمرغ تا جون آدمی زاد. ما آمدیم یه کادو بخریم واسه فردا که داریم میریم خونه عمه طلایه، همراه اون باشه. ولی دیگه توفه هاشون خدایی تکمیله دیگه، تو کم نداری. هر سلیمی رو بخوای اینجا اینا دارن. تو که روز چندمی منم؟ من الان 9 روزه در امریکن گاد تالنتیم. اورنج کانتی رو دیدیم، وگاس رو بش میشه یهو رو دیدیم. بعد اومدیم سن دیگو، بعد رفتیم وگاس، بعد رفتیم لاس وگاس، بعد دوباره برگشتیم سن دیگو. تازه توی 4th of July که میخوایم بریم گرند کنیون، یه شب دیگه هم میریم وگاس. ببین یه جوری اینا ادب دارن، یه جوری ادب دارن تو رانندگی. خدا وکیل. یه جاهایش که نه دیگه کلا ماها حوصلمون سر میره. مثلا اینقدر توقف، رعایت کردن حق تقدم. مثلا یارو از اون ور خیابون تو رو میبینه میزنه سر ترمز که تو شاید برسی مثلا به خیابون بخوای رد چی میاختی، مثلا دست به خیابون نباشه. فردا اونم بگو چجوری میریم؟ ما فردا صبح میخوایم بریم دیترویت میشیگان، پیش عمه بزرگه، عمه شکوه. اینجا برای اینکه پروازهای داخلی بری میریم شما نمیتونید وقتی میرین چکین بکنین بهتون شماره صندلی نمیده. گروه های A و B و C میافتین. گروه A و B و C که افتادین به ترتیب میگه که وارد پرواز بشین، یا گروه A و گروه B و گروه C، هر کی هر جا نشسته. مثل این که میبینی که شما سوار اتوبوس شده باشین. برای اینکه صندلی بعدا بهت نیفته رو موتور و این چیزا نشین که هواپیما کوچولوه، بهتره که زودتر چکین در واقع اینترنتی بکنید، بتونید زودتر تو گروه A یا گروه B باشید. من چکین کردم، 2 تا بگ میتونستیم فری داشته باشیم که بدیم به بار. اونا رو هم باید اعلام بکنید. بگامون هم اینترنتی که گرفتم. حالا برسیم یه ساعت قبلش باید فرودگاه باشیم. 45 دقیقه قبل از اینکه ساعت پرواز باشه یه کیوسکی تو فرودگاه هست که بهتون تگ میده واسه بگ. میرین اطلاعاتتون که اونجا ثبت باشه، QR کدی که الان واسه من فرستاد و اسکن میکنید، بهتون تگ میده که به برگاتون دیروز دیگه اسکن میکنه. آره اسکن میکنه، به برگاتون بچسبونه و یه محلی داره که برگا رو بتونیم تحویل بدیم. حالا از تو فرودگاه اون چیزی که عملیاتی اتفاق میفته هم باز فیلم میگیرم براتون میفرستم. الان اومدیم ما اینجا راست نزدیک خونه الهه هست. این در واقع کامپلکسیه که الان تو شما آمدیم، کامپلکسی که الان الهه میشینه. البته ما دفعه بعد که برگردیم سن دیگو الی کامپلکسش عوض کرده، از اونم براتون یه فیلم میگیرم. بریم تو. ما الان تو اولد نیوی هستیم. این یه برند امریکاییه، 100% امریکاییه. ما تقریبا این چیزمونه دیگه، این پاکتمونه. فکر میکنم اگر اشتباه نکرده باشم بگم چند تیکه شد. 8 تا تیکه خرید کردیم سوغاتی واسه بچه ها. الان اینجا اگر رو تصویرم بتونم خوب نشون بدم
شد 55 تا. زمان مناسبی برای پیدا کردن. من الان 4 ساعت تو این فروشگاه دارم میچرخم. تو بگو صدا از دیوار در اومده که کسی در اومده. تانکیو. صدا هر کسی در اومده در نمیده. الان این بچه یک ضرب بی وقفه در حال گریه کردن. از صبح ابری بوده، الان یه وقت هوا آفتابی داره میشه. اینجوری ما اومدیم تو پارکینگ پارک کردیم. خوبیه اینجا اینجوریه که شما وقتی خرید میکنی بی وقفه میتونی بیای بری پس بدی، حتی در ماه‌ها و سال‌های بعد. یعنی حالا در این حد که آره در این حد که تو امریکا این شکلیه که شما حتی اگرم پوشیده باشی، استفاده کرده باشی، اصلا ازت نمیپرسن چرا، به چه دلیل میخوای پس بدی. تو اومده باشی پس بدی، اصلا دلیل وجود نداره. البته همه جا اینجوری نیست، همه جا پوشیده شده رو پس نمیگیرن. نه نه نه. بعضی از برنده اگه پوشیده باشه میان ازت پس میگیرن. آره. ولی اگه نپوشیده باشی دیگه اصلا زمان نداره، دیگه اصلا مهم نیست شما کی خریدی، از کدوم فروشگاه، از کدوم ایالت خریدی. کافی فقط اون رسیده رو. نه مثلا کاسکو میدونم تا 3 سال پس میگیره. آره مثلا یه دونه کفش آورده بودن از کاسکو مثلا 3 سال پیش. مثلا اون روز طلعه با شیدوخ صحبت می‌کردم، میگه آره اینو با خودت بیار، من اینجا میبرم مثلا عوض میکنم. گفتم بابا اصلا ارزش اینی که من بخوام این کفشی رو دوباره بیارم بذارم تو جمعیتون بیارم تا اونجا نداره. البته همیشه داره ولی ده‌ها 3 سال چیز داره. دقیقاً مثل قوانینی که توی فروشگاه خودمون هست. تا 3-4 سال میتونیم پس بدیم. من تو این مدت سریع برای اینکه یه ورزشی بکنم، ورزش تا این بچه‌ها نیومدن بیرون. اینجا یه جوریه که کلاً اصلا تو به خدا بیشتر نزدیک میشی. یعنی اسمش امریکاست ولی عملاً تو به خدا میرسی، به تقوا. راست حسینیشو بهتون بگم. حالا شما حساب کنید دیگه، ما تقریباً 2 روز لاس وگاس بودیم. من علی که شبا ساعت مثلا 11-12 مسواک و نخ دندون خواب. حالا منظور از تقوا رو بگی برو. این وضعیت زشته، کثیفه، مستهجنه. خریدمون رو گذاشتن رو ماشین الهه. میخوام اینجا از نظر آب و هوا بگم، یعنی اصلا یه جوری بهشته و یه جوری سبزه و یه جوری تمیزه که اصلا خدا میدونه. خیلی هواشون باحاله. یعنی شما مثلا حالا تو نوادا که گرم بود، مثلا اینجوری نیستش که بگم اونجا هوا تو روز خنک بود، ولی گرماش هم اونجوری نیستش که مثلا شما خفه شی یا مثلا اصلا نتونی نفس بکشی. گرم هست ولی اونجوری نیستش که دیگه واقعا ببری. ولی مثلا الان توی سندیگو یا توی ویشن ویهو اینجوریه که مثلا شما روزا کاملا مثلا با یه تیشرت تو خیابون میچرخی، هوا عالی. شب یه ذره مثلا دوست داری که مثلا یه ذره لباست مثلا بیشتر باشه، اونم اگه مثلا من گرمایی باشی حال میکنی باش. ولی واقعا این هواشون خودشون که میگن تقریبا همیشه بهاریه دیگه، اینجا تقریبا این شکلیه. شنگزه داره خوبه اینجوری. پامامزین در این حد خلوته، یعنی این شکلی. این دسته های شیشه شورشون هم ایناست. شما میتونی برداری همین الان اینجا شیشه رو بشوری. عزیزم این بالاخره آماده شد که خیلی بنزینشو بزنه. خب الان که فعال بشه مدل بنزینشو انتخاب میکنه. نه ازم با فشار بود که من وایسا اینا ها. خب بذار من بزنم. شما باید نگه داری. 1 2 3. این دیگه چه مسخره بازیه، من نمیفهمم. جالبه که اینجا چیز ندارن. باید اینجوری باشه، باید انقدر راحت باشه. اینجا 2 ساعت دادم وایس اینجوری. حالا میخوایم بریم کارواش. اونم کارواش اتوماتیک. اینجوریه دیگه. شما میری اونجا اول پولشون 20339. میری پولشو توی باجه پرداخت میکنی، یه کد میده که اینم کدی که الان بعد میای اینجا کد رو باید بزنی توی این دستگاه. 20339 20339 بنیش. خب بزنی. بعد اینجا اوکی میده که حرکت کنی.
درایو نه. خب حالا چیکار کنم؟ دیگه وایسا نره دیگه. خوبه دیگه حالا وایس. الان خودش داره چیز میکنه یا اول چه اینجوری کنه؟ خوبه. اینم همون سینما سه‌بعدی که من قبلا راجعش توضیح دادم. ببین آقا. این سینما سه‌بعدی اون اینجا دیگه. علی بخوام بگیریم میگه. این ما وایسادیم ولی دستگاه خودش داره حرکت میکنه. از اون برمیاد قشنگ ماشین چه میکنه. ماشاءالله این چی شده پیشرفت کجا دستگاه ایراداش مشکلاتش برطرف شد و آبیاری جوری شد. ولی ماشین تمیز شد. ماشین الهی چی شد؟ 3 بار صابون و بمال بشور و تازه خیس بخوره صابونا روش. آره دیگه قشنگ. اینکه آب نخورد همچین اینجوری آب میپاچه از همه طرف. آره بذار خیس بخوره. برم یه بار دیگه بگم بابا این اصلا آب نکشید. یه کد دیگه بگیرم واسه دفعه بعد. نه بابا یه کد دیگه بگی بذار برای روزای پیری و کورید. جل الخالق به این تکنولوژی. جل الخالق. بعد که کارش تمام بشه اینجا این الان فعال میشه و این دوست عزیزمون هم میاد اینجا. نه بذار خوش کنه. این هم سشواراشه اینجوری با تمام فشار پنکه رو میزنه که خوش بکنه. ببینم اینجوری این چرخ داره باید برم. نه میرفت بالا. ببین میشه drive through slowly. خب پس برو. ببین اینها. الله اکبر. الله اکبر. آره دیگه آره من الله لمن الحمد. الله اکبر. Try your time. Okay. اینم تایمرشه دیگه تو بفهمی که تایمت که تمامه. کارت داره. اینم اقیانوس. داریم میریم لاهویاویچ. گاد داره. گاد داره. گاد یعنی بازیگرونه در واقع. فهمیدم. گاد برگاهی که پخش میکنه مینویسه هر کی چه نقشی داره که بدونه. هم با صداش ساو پائولو ریو کمبوس مثل موج بیانده. تکیه گرون وحشتناک. اینجاست پراسپکت اونیو. مغازه خیلی تکیبه مثلا این قالیچه از قالی فروشیه. یه دونه ایرانی اون سر هست خیلی بزرگه. ساحل لاهویاویچ. اینجا بیشتر همین رستوران الان درست میگم؟ نه رستوران راه میرن اینجاها ندارن دم آب. الان فصلی که مردم زیاد میان در ساحل یا نه؟ آره زمستونش هم میان اینجا لاهویا. من با کاپشنای آنچنانی میمدم میشستم الان دارم میبرمتون. صخره است توی اقیانوس میشستم تنهایی آهنگ گوش میدادم موقعی که حالم خیلی بد بود. ما اومدیم بستنی فروشی حالا داریم اینجا تست میگیریم که تست بزنیم. چی بود؟ کارامل شور و این گفتش که بدون لبنیات. کارامل نمک. من هیچ کدومشون رو فیوریت هم نیست. خب اگه نیست خود همین گرفتیم که انتخاب کنیم دیگه. بخوریم دیگه یعنی تستش بدیم. تمام بستنی رو 500 دفعه بگید. 500 دفعه خواستیم بگیم تلفن کنم. اونو میدم. اینا. آره دیگه اینم منوشه دیگه. پستو کالیفرنیا داره. سالتد آره این که سالتد کارامل بود الان خوردیم. بدون لبنیات یعنی چی میشه بستنی؟ یعنی با شیرای بادوم شیرای فهمیدم. اینم قیمتشه دیگه 5.85 این سایزشه 7.65 9.50. خوبیش اینه که کلا اینجا میتونی بیای تو بخوری همه رو با سیستم امتحان بری. اینم مدل نونیاشونه. چه مغازه بامزه ای هم. این هم از بستنی من آماده شد. الان برای عمم یه دونه دارک چوکولات بعد یه بخوریم فستاش ببین چیه. اسکوپای مردونه هم میذاره کاملا. عالی. در حال چک کردن وضعیت هوای فرداست. 20 درجه است خونه همه اینا. چرا
آب اینقدر کثافت اون کفا رو میبینی؟ هفتی کثافت نیست. این شیراتون رفتن اونجا احتمالاً هیچ وقت اینجوری نیست. اولین بار میبینم. دیسگاستینگ. ما فوش انگار شدی؟ چربیه روی چندش آور. انگار چربیه رو آب بسته. آقا اینم رضا 14. مثلا من میام اینجا بزنم حبیب 21. طلا میزنه مثلا دکتر 22. تو کی در چه حالی با بستنی که زدی؟ خوشمزه بود. در ساحل لاهویا بیچ. لاهویا بیچ. در ساحل لاهویا بیچ. لاهویا بیچ بود. ما همینی که میگیم. الهی آورده ما رو توی یه لوکیشنی که عکس بگیریم ماسک. به چه بوگند خوبی میاد از دریا. موج سواراشونن. من گفتم اینا کیان که لاش خوری دادن تو آب این سرما. ای بعد اون بالاخره بلند شد. اون دوتا ای والا ای والا چقدر زود میترکن و عمق آب جایی که هستن کمه. خواستم از طبیعت اینجا بگیرم ببینیم کیف کنیم. به اشتاق جوان یه ذره هوا مورموره ولی اینا تو آب هم. مدل استایل نشستن تو رو برای موتور ببین چه شکلیه. هات کجاست می‌بینیش؟ نمیدونم که چه غذای چینی دوست داریم ولی ما دوباره اومدیم یه رستوران چینی یه غذا بخوریم و یه تجربه جدید. باورت میشه این رستوران رو ما الان امروز دفعه دوم یا سوم رفتیم و برگشتیم. انقدر که شلوغه و مهمون داره خدا میدونه. یعنی الان تازه یه نوبت دست منه. اینه شماره اون 5 منتظریم. الان هم به عبارت ساعت 8:15 اینجا تا 9 بیشتر باز نیست. عجیبه دیگه خود امریکایی هم خیلی تمایل دارن که غذای چینی بخورن. میگن همه مورد پسند امریکایی ها غذا رو اومدن یه ذره تغییر کنن به امریکایی ها بتونن غذا بخورن. ولی به هر حال من یه بار خودم خوشم اومد و سوسنی با اینکه خیلی با غذاهای چینی و کره‌ای و دست پای حیونا خوردن خوشم نمیاد ولی من بعدم نیومد. خوشمزه بود. زدم تند بود با مزه بود. امروز داریم میریم تجربه بعدی دیگه. اونم از یه بوفه چینی. این قسمت دسراشونه. ما الان تو حجمیم دیگه کلا میایم بوفه فقط. زیر بارون شادمان از مزار شریف و کابل تا فلورانس رویاها از بانکوک گوا پاتایا دنهلی جیپور و آگرا یوهانسبورگ کیپتان سان سیتی با شور نام آفریقا فریاد میزد زندگی یعنی الان آمازون با موج سبزش. وضعیت میز فعلی ما این احتمالاً انتخاب و پیشنهاد دکتره. این نمیدونم انتخاب شاید الهه باشه. انتخاب تو کدومه؟ یک پروسه اینا سوشی هم. این ترشی حتی اشخاص اینا نارگیرن. این سوشی بگوه اینا همه سوشی هم. این لبستر کراپ نیست اون دست بزرگه. این واقعیه واقعیشه. ببین سر این صفی وامیستن ها. این توش از این لوبیا قرمز هست. من فشارش بدم. ما قسمت جذاب داستان دو حساب 186.64 خیلی هم خوش گذشت ولی بدونیم برای 3 نفره ها.
ولی میتونی در حد لالیگا اینجوری باید بری دسر بزنی و یه جوری موقع تا جون آدمی زاد. ما آمدیم یه کادو بخریم واسه فردا که داریم میریم خونه هم بهتره همراه اون باشه. یه بعد میشه تروی مایک که محله همه اینا هست. بعد از اونم یه محله دیگه ای هست. این آقا لبنانیه ما رو میخواد خوش اومدید. یا منوی نوشیدنیشونه این دوتا خوشمزه دارن. بالاخره نوبت ما شد که بیاییم سوار شد. این هم فرودگاه سندیگو. ما دیگه این فرودگاه رو نمیبینیم. این مهم میشه به جهت اینی که اینجا مثلا همین یه بطریش الان $3 پولشه.